لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. قرآن کتاب رب العالمین است و این کلام زیبا به مدت 23 سال بر قلب منور پیغمبر اسلام نازل شده است. الله سبحانه و تعالی این کلام را حفظاً نازل کرده، مکتوب بر الواح و اوراق مثل تورات نازل نشده، بلکه این قرآن عظیم الشان بر قلب زیبای پیغمبر نازل شده است و از زبان زیبای پیغمبر تلاوت شده و اون انسانهایی سواد نوشتن را داشتن به فرمان رسول الله از زبان پیغمبر شنیده و آنها مکتوب کردن این کلام را. سروران گرامی، این کلام حفظاً دارد می آید و الحمدلله امروز که 1400 اند سال از نزول قرآن فاصله داریم، ما عاشقان و حامیان این کلام الان هم این را حفظاً دارن انتقال میدن. قلبه ها و زبانه های زیبایی از بر این کلام را میخوانند و شما در این اجتماع هم تعدادی از دختران مسلمان ها و پسران مسلمین میبینید که به عنوان حافظ قرآن نام آنها و نام پدر آنها در مجمع خوانده می شود که حافظ کل کلام الله مجید است. سروران گرامی، فهم این کلام، درک این کلام، تدبر بر این کلام امروز در ما مسلمان ها کم رنگ است. چه مسلمان ها عرب باشند و چه عجم مثل ما که شاید در میان ما عربی خیلی کلیل باشد، هر زبانی که غیر از زبان عرب هست او را عجم میگن. لذا ما قرآن عظیم الشان را بسیار دوست داریم، بلکه اون پارچه‌ای و اون مقوایی که با این قرآن تماس هم میگیرد، جلد قرآن عظیم الشان هم نزد مسلمان ها احترام دارد. این مقوایی که دو طرف قرآن قرار بگیرد هم صاحب عزت میشه. شاید قبلا اینه پرت میکردن و پرت میکردن، لیکن وقتی آمد به قرآن نزدیک شد اینقدر احترام دارد که این مقوا را هم یک مسلمان و معتقد حاضر نیست نعوذ بالله زیر پا بگذارد. و اون پارچه‌ای که جلد این کلام می شود هم صاحب عزت میشه. کسی نیست که اون پارچه را بی احترامی بکند، نعوذ بالله بینی خود را با اون پارچه‌ای که کلام الله در او قرار گرفته بینی خود را پاک کند یا زیر دست و پا بیندازد. لیکن هیچ زمانی ما مسلمان ها، اکثر ما، حالا ما زیاد مبالغه کنیم 80% ما گاهی پرسیدیم که در این کلام چه بیان شده است. ما مسلمان ها دوستش داریم لیکن از محتواش خبر نداریم. البته اکثریت را میگم، علما استثناء هستند. علما هم امتیازشون در جامعه به خاطر دانستن این کلام هست که این کلام را آنها خصوصا علمای عجم یعنی غیر عرب تا فراگیری این کلام باید چقدر علوم را طی کنند، بخوانند تا کلام را بدانند.
تا کلام و سخن عرب را بدانند. علمایی که راسخ می شوند در علم سالها علوم متعدد می خوانند، بالخصوص دو علم، علم صرف و نحو، که بدون علم صرف و نحو فهم کلام الله یا فهم سنت یا فهم لغت عرب کار آسانی نیست. سروران گرامی، خدا این کلام را بسیار عزت داده است و کسانی که به اخلاص این کلام را هم بخوانند پیش خدا بسیار عزتمندند. سروران گرامی، سوره‌ای که خوانده شد، یک رکوع آخر این سوره یونس بود و از ترتیب نزول 51مین سوره هست که بر قلب پیغمبر نازل شده. سوره هم مکیه هست، یعنی قبل از هجرت پیغمبر از مکه مکرمه به منوره سورهایی که نازل شدند از 114 سوره قرآن عظیم و شان، اون سوره ها را مکیه میگن. قبل از هجرت تعریف مکیه و مدنیه بهترین همینه. بعد از هجرت ولا هم که در مکه نازل بشن باز هم اونها را مکیه میگن، ببخشید مدنیه میگن. لذا این 51مین سوره هست که بر پیغمبر علیه السلام نازل شده. قبل از این سوره 50 سوره بوده که بر قلب زیبای پیغمبر نازل شده. یعنی روی سخن این سوره و سوره هایی که قبل از این بودن و سوره هایی که بعد در مکه نازل شدن، مردم مکه مکرمه و منحول هست. برای فهم قرآن سروران گرامی، اعتقاد، اعمال، مرام، اخلاق که مردم اون زمان را باید انسان بدن. تا اون زمانی که یک مدبر قرآن، یک به اصطلاح مفسر قرآن، یک متذکر قرآن اعتقاد مردم زمان نزول قرآن را نداند، او قرآن عظیم الشان را نمیفهم. به این خاطر بیشتر مفسرین شان نزول، مورد نزول قرآن عظیم الشان را بیان میکنند که در فلان مورد این آیه نازل شد، یک موردی رخ داده، یک سخنی انجام گرفته، لحاظا قرآن عظیم الشان نازل شده، سوالی بوده جواب داده شده، اشکالی بوده برطرف شده، و لحاظا روی اعتقاد انسانها سخن کلام الله مجید متمرکز هست قبل از هجرت. بعد از هجرت یک سری احکاماتی برای مؤمنین معتقدین به قرآن و پیغمبر و قیامت آمده است. اکثر خطابها با یا ایها الذین آمنو شروع میشه و اون خطابهایی که قبل از هجرت یعنی در سوره های مکیه هستند بیشتر با یا ایها الناس. بعد از هجرت هم با یا ایها الناس خطاب شروع شده. وقتی یک انسان را شما میخواهید مورد خطابه قرار بدهید، مثلا طلاب باشند، طلاب عزیز، دانشگاهی های محترم، یا فلان مردم زاهدان، مردم گلستان، مردم کردستان، یا به شهر نسبت میدید و یک کلمه بسیار پرمحتوا را، یا ملت ایران، همیشه آداب سخن و خدا هم کلام خود را به طرز ایراد کرده است که انسانها با هم صحبت دارند. این سوره مبارکه روی سخنش مردم مکه مکرمه هست که مستمعان مستقیم پیغمبر و قرآن عظیم الشان بودند. خب اون چه مسئله ای بود
که بعد از این که پیغمبر اسلام را صادق الامین قبل از خواندن این قرآن لقب داده بودند و به عنوان یک انسان بسیار معزز پیغمبر اسلام را میدانستند و او را میگفتند صادق الامین، خیلی کم میگفتند محمد. میگفتند جا در یک مورد اختلافی به پیغمبر وقتی تشریف آوردن قبل از نبوت و قبل از بعثت، وقتی دیدن رسول پاک صلی الله علیه و سلم را، محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و سلم را، بسیار خوشحال شدند و گفتند جاءنا الصادق الامین، جاءنا الصادق الامین. و یک مورد خیانت از پیغمبر اینها در تجربیات خود، در امتحانات خود ندیده بودند. پس بعد از نزول این قرآن چرا با پیغمبر اینقدر مخالفت کردند که مجبور به هجرتش کردند؟ متبعان و پیروان او را و هم معتقدان پیغمبر را شکنجه کردند و لحاظا هم بس نکردند. بعد از هجرت در یثرب و مدینه طیبه رسول پاک صلی الله علیه و سلم را تعقیب کردند، جنگیدند در میدان بدر و احد و احزاب و تا اینکه با قدرت قهریه پیغمبر علیه السلام باز در وارد بلد الامین شد. مسئله چی بود؟ سروران گرامی، مسئله همین قرآن عظیم الشان بود. همین قرآن عظیم الشان سبب شد که پیغمبر علیه السلام را شکنجه کنند، پیغمبر علیه السلام را بزنند، پیغمبر علیه السلام و تابعین او را، متبعان او را مورد تهاجم قرار بدن و به القابهای گوناگون پیغمبر را ملقب کنند. پیغمبر را که صادق الامین قبل از قرآن میدانستند، لقب ساحر و کاهن و لقب مفتری و کاهن و چه القابهای نازیبای مجنون و این همه لقبهای نازیبا را به پیغمبر چسبانیده. این دیوانه هست، این ساحره، این کاهنه. سروران گرامی، آنچه که نزاع ایجاد کرد همین قرآن عظیم الشان. در این مورد قرآن زیاد آیه هایی دارد و قرآن می‌فرماید اینها ذات مقدس شما را تکذیب نمی کنند، ولکن الظالمین یکذبون بآیات الله. و آخر دیدن همین قرآن دارد این انسانها را به خود جذب می کند. تصویب کردن در مکه لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیه لعلکم تغلبون. این قانون تصویب شده در مکه. قرآن هم دارد الله تعالی از کردار شوم آنها به ما حکایت میکند برای پیغمبر علیه السلام. قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. این قرآن را نشنوید. خب برای شنوانیدن دم خانه ها ما میاد. این قرآن را شروع میکنن تلاوت میکنن، صدیق اکبر تلاوت میکند و اش سرازیره. و پیغمبر وقتی تلاوت میکرد چه تأثیری داشت، سبحان الله. گفتن والغوا فیه لعلکم تغلبون. فقط درس این قرآن را نشنوید، اگر برای شنوانیدن به جلوی خانه ها آمدن سر و صدا و غوغا کنید. بعد امید هست که شما در برابر محمد غالب بیایید. لعلکم تغلبون. حامیان قرآن را شکنجه دادن، پیغمبر علیه السلام را اذیت و آزار کردن. آخر دیدن نه اینها دست بردار نمیشن، آمده روی میز مذاکره. قرآن همه چیز را ذکر کرده. من عرض کردم این قرآن تدریجا نازل شده مطابق مقتضای ها. آمدن پیغمبر علیه السلام را گفتن ای محمد، این همه نزاع، این همه دویی، قوم متحدی بودیم در مکه مکرمه، چرا اینها را دو قسمت کردی؟
آمدی حرفهایی تو داری میزه نعوذ بالله کلام را قرآن را به پیغمبر نسبت میدادن، سخنان قرآن را میگفت اینها تو هست. شما ایده پیغمبر که دارید بزرگان ما را اهانت میکنید، آبای ما را نسبت به بی عقلی میکنید. قرآن عظیم الشان کلام رب العالمین است. حالا چقدر قرآن آنها را نسبت میداد به نادانی، نسبت میداد به بی عقلی. قرآن عظیم الشان اینها را میکوبید. افلا تعقلون افلا یعقلون. الله فرمود لهم قلوب لا یفقهون بها ولهم آذان لا یسمعون بها ولهم اعین لا یبصرون بها اولئک کالانعام بل هم اضل. آمد قرآن، خطاب قرآن خیلی سنگینه سروران گرامی. الله ذاتش عزیز و حکیم هست. الله سبحانه و تعالی کلمات تند و تیزی را به منکران قرآن القا کردند و خطاب کردند قل یا ایها الکافرون. به هر حال این سخنان تند قرآن را حمل می کردن بر پیغمبر علیه السلام. خزیدن این پیغمبر میگه من مامور معذورم، من از خودم اختیار ندارم، به من دستور داده شده است که من بخوانم، من پیامبر خدا هستم، این وحی آسمان است، سخن از آن الله است. دیگه باور نمی کردن خدا این حرفها را بزنه. سبحان الله. خیلی اعتراض کردن وقتی قرآن عظیم الشان مثالهای تندی را ایراد کرد نسبت به معبودان آنها، نسبت به کسانی که آنها جز خدا پرستش میکردن، میخواندن. قرآن مثالهای تندی را که زد فوری اعتراض کردن اینها حرف خداست. خدا نام مگس را میگیره، خدا نام عنکبوت را میگیره. عجیب حرفایی میزنی محمد، به خدا نعوذ بالله داری دروغ میبندی. افترا علی الله الکذب ام یقولون افترا. این همه نسبت های ناروا را شما ایده محمد صلی الله علیه وسلم که به خدای کریم نسبت میدهید. آخر پیغمبر را خواندن روی میز مذاکره، گفتم ما یک خواسته داری، اون چیه؟ ایت بقرآن غیر هذا او بدله. ای محمد قرآنی غیر از این قرآن بیار. ایت بقرآن غیر هذا او بدله. یا کم از کم اون آیه های تند و تیز را شما یک تغییری در این قرآن بیاری. قرآن آمد قل ما یکون لی ان ابدله من تلقاء نفسی. آوردن قرآن غیر این قرآن نکار منه، حتی تغییر دادن هم در طاقت من نیست، اصلا برای من امکان ندارد. خب چه آیات اینها را ناراحت میکردن و چرا اینها با پیغمبر علیه السلام درگیر بودن؟ عموما مردم میگن اونها مشرک بودن، خدا را قبول نمیکرد. پیغمبر میگه خالق آسمان الله است، خالق شما الله است، رازق شما الله است. اونا میگن نه، خالق ما لات است، عزات است، منات است، فلانی فلانی یا 360 مجسمه از آن شخصیت های تاریخی هست. اون مسئله چی چیزی بود؟ آیا ذات خدا را، صفات خدا را، رازقیت خدا را، مالکیت خدا را، خالقیت خدا را، ربوبیت خدا را، چه چیزی را آنها نمیپذیرفتند که با پیغمبر درگیر بودند؟ میگفتن ایت به قرآن غیر هذا و بدله. اون چیزی که در فهم آنها نمی آمد و آنها نمی فهمیدن، آیا در شخصیت پیغمبر علیه السلام اینها ایرادی داشتن؟ اینم که از مسلمات است. در شخصیت پیغمبر اینها اعتراضی نداشتن، هم از نظر نسب، هم از نظر عقل و دانش، هم از نظر صادقیت و امینیتی که پیغمبر علیه السلام داشتن. اینی که از مسلمات برای این مردم بود. پس مسئله ای که آنها نمیپذیرفتن و میگفتن ایت به قرآن غیر هذا او بدله چی بود؟ گاهی از خود من بپرسیم ما مسلمان ها، آیا پیغمبر را دیدی؟ شما پیغمبر را دیدی؟ هرگز ندیدی. و درس قرآنه اینجا دیگه سخنرانی نیست.
قرآن را بفهمیم ولو هم که شده برای یک نیم ساعت. اون مسئله ذات خدا هم مورد نزاع نبود. الله سبحانه و تعالی را خالق، مالک، رازق، مالک سمع و بصر، خالق زمین و آسمان، خالق عرش و کرسی، خالق ستارگان، خالق انبیا، خالق ملائکه، رازق انبیا، رازق اولیاء، همه این چیزها از مسلمات بین مردم عرب بود، هیچ نزاعی نداشتند. اونها اعتقاد دو خالق معتقد به دو خالق نبودن سروران گرامی. اونها نمی گفتن ما دو خالق داریم، ما دو مالک داریم، ما 10 خالق داریم، ما 10 مالک داریم، ما 10 رازق داریم. هرگز مردم مکه داره این اعتقاد نبودن، بلکه اون اعتقادی که مردم نسبت به خدا داشتن، من با جرأت میگه از بسیار مسلمان های زمان ما اونها به خدای لاازال اعتقاد سنگینتری داشتند و معتقدتر بودند، بلکه اون شرکی که هم انجام میدادن به خاطر محبت خدا انجام میدادن. وقتی قرآن آنها را گفت شما شرک میکنید، شما کفر میکنید، شما به این مرضها مبتلایید، اونها میگفتن نعوذ بالله محمد تو ناحق میگی. آنچه ما میکنیم هم برای قرب خدا هست، برای محبت خدا هست، همون خدایی را که محمد تو قبول داری. اگر ما لات سجده میکنیم، اگر ما مجسمه ابراهیم خلیل الله را طواف میکنیم و بوسه میدیم، به خاطر این نیست که مجسمه است، به خاطر قرب خدا. اینها دوستان خدا ما را به خدا نزدیک میکنند. آیه در این مورد ناطق است، آیه سوره زمر: ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. قرآن آمد، آنچه اینها اعتراف میکردن. قرآن عظیم و شان با منطق حرف زده، الله کلامش با منطقه، دلائل داده و اونها را تفهیم کرده است. تمام جهان را الله سبحانه و تعالی در کلام خودش تفهیم کرده. این آیه 31 سبحان الله در این مورد هست، چیزهایی را که خود آنها اعتراف کردن. الله تعالی به پیغمبر میگه قل، امروز سخنرانی شما پیغمبر این است. سوره هم سوره یونس هست. قل بگو بینها، بین مخاطبین خود بگو، بینهایی که قرآن را انکار دارن، رسالت شما را قبول ندارن و رسالت پیغمبر را به خاطر قرآن قبول نمی کردن، قرآن را کتاب رب العالمین قبول نداشتن. الله سبحانه و تعالی به پیغمبر می فرماید بگو بینها من یرزقکم من السماء والارض. او مردم مکه، کیه که شما را از آسمان و زمین رزق میده؟ از آسمان باران نازل میکند و الله سبحانه و تعالی در زمین رزق شما را از نوع حبوبات و سبزیجات و میوجات فراهم میکند. خود شما بگید ابو جهلها، عتبها، شیبها: من یرزقکم من السماء والارض. کی شما رزق میده؟ امن یملک السمع والابصار. اختیار چشم و گوش شما را کی داره؟ به شما این چشم و گوش را کی عنایت کرده؟ آیا کسی غیر از خدا هست که به شما چشم داده باشد، گوش داده باشد، بینایی چشم شما را باز بیارد، از اول بدهد؟ اینه بگید. و من یخرج الحی من المیت. کی که زنده را از مرده اخراج می کند؟ سبحان الله. انسان گویا از نطفه بیجان، جوجه با صدا متحرک از تخم بیجان. و یخرج المیت من الحی. یک مرده را از زنده اخراج می کند. یک نبی را از کافر و از یک پیغمبر یک کافر و از یک کافر یک پیغمبر. کیه؟ خلاصه اینه و من یدبر الامر. این همه کائنات را کی مدیریت می کند؟
لیل و نهار، سردی و گرمی، تمام اموری که در دنیا هستند، این امور را چه کسی مدیریت می کند، تدبیر می کند؟ شما از اینها سوال کن پیغمبر. باز الله تعالی میگه فسیقولون الله. الله میگه دیر نمی کنن شما بگی کی شما را رزق میده؟ ابو جهل میگه الله من رزق میده. کی به شما چشم داده؟ میگه الله. ببینید اگر شما از اینها سوال کنید اینها اعتراف میکنن، پس شما به اینها بگید افلا تتقون. وقتی اعتراف میکنید که رازق شما، مالک سمع و بصر شما، خالق شما، مدبر امور در کائنات، مدیر و مدبر در کائنات الله هست، چرا از خدا نمی ترسید؟ چرا از این خالق نمی ترسید؟ فذلکم الله ربکم الحق. اون ذاتی که این صفات را دارد، الله مالک بر حق شما هست، خالق بر حق شما هست، رب شما هست. چرا شما از این خالق اطاعت نمی کنید؟ چرا شما گردن را پیش این خالق خم نمی کنید؟ چرا شما زیر بار طاعت خالق نمی روید وقتی اعتراف دارید که همه چیز از آن الله هست؟ الله سبحانه و تعالی میگه اونها دیگه چیکار میکردن؟ خب میگفتن اگر ما به آستانی، به کبری، به مجسمه‌ای، به داری، به چوبی سر پایین میاریم، این به خاطر اینه که اینها برای ما پیش خدا شفاعت میکنن. شما چی میگید پیغمبر؟ پیغمبر نگه محمد تو چی میگی؟ این هم مسئله آیه 18 سوره همین یونس هست. الله سبحانه و تعالی میگه ببینید من انسانها و جنها را خلق برای عبادتم کرده ام، لیکن ها عبادت میکنن غیر خدا را، بعد توجیه میکنن. چه توجیه میکنن؟ من این آیه را میخوانم و به مطلب میرسم انشاءالله. و یعبدون من دون الله، آیه 18 همین سوره. الله تعالی میگه این انسان ها پرستش میکنن جانی، مالی، زبانی، من دون الله، غیر از الله. چه کسانی را؟ چه چیزهایی را؟ ما لا یضرهم، کسانی را و چیزهایی را که آنها را ضرر نمیدهند در صورت ترک عبادت. ولا ینفعهم، کسانی را غیر از خدا عبادت جانی، مالی، زبانی میکنند که اینها را نفعی هم نمیرسانند در صورت عبادت. عبادت نکنن به آنها ضرری وارد نمیکنن، عبادت کنن به آنها نفعی وارد نمیکنن. یعنی خلاصه اینه کسانی را اینها دارن عبادت میکنن غیر از خدا که نفع و ضرر آنها را در اختیار ندارن، لیکن این عبادت را چنین توجیه میکنن. واو حالیه هست. و یقولون هؤلاء شفاعنا عند الله. مسلمان ها خوب آیه قرآنی را تدبر بکنید. الله تعالی میگه جانی، مالی، زبانی عبادت میکنن کسی را که بینها نفع و ضرر نمیدهد، و بعد این عبادت خود را چنین توجیه میکنن که خبردار، ها برای تنبیه، خبردار توجه داشته باشید، اگر ما اینها را نیایش میکنیم ای محمد، اگر ما مجسمه ابراهیم را نیایش میکنیم و مجسمه لات را و عزا و منات را، به خاطر اینه که اینها ما را شفاعا و شفاعت کنندگان ما هستند. کجا برای ما شفاعت میکنن؟ عند الله. خیلی مسئله مشکل. من عرض کردم اعمال مردم مکه که مخالف با قرآن بود برای خدا بود. ببینید قرآن نص صریح آیات
فهم این آیه موکول به فهم لغت عرب است. کسی فقط لغت عرب را بفهمد مطلب را درک میکند. یعنی ذات خدا را اینها خالق و مالک نمیدانستند. کسانی را که عبادت میکردند غیر از خدا هم خالق و مالک نمیدانستند، شفیع خود عند الله میدانستند. الله تعالی میگه ببینید الله تعالی یک سری اعمال امروز مسلمان ها هم انجام میدن. اون انسان ها هم خود را منسلک به دین ابراهیم خلیل الله میدانستند. مردم مکه خود را حنیف، خود را ابراهیمی کامل میدانستند و از نظر نسب هم ابراهیمی و سید بودند. این همه قریشی ها باشندگان مکه اینها سید بودند، آقازاده بودند، از فرزندان حضرت ابراهیم و اسماعیل. نسل اسماعیل ذبیح الله اینجا پخش شده و قریشی ها تشکیل شده. نسباً قریشی، ابراهیمی و اسماعیلی ادعان هم برای خدا. عبادت حق خدا است، برای غیر خدا انجام میدن و بعد توجیه میکنن که هؤلاء شفاعنا عند الله. قرآن اینجا گفته، الله تعالی میگه شما انسانها دارید خدا را سبق میدید. خدا گفته که اینها را به عنوان شفیع عبادت کنید؟ الله که نگفته است، نه به زبان ابراهیم علیه السلام گفته، نه به زبان حضرت اسماعیل گفته است. قل اتنبئون الله بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض. شما خدا را داری خبر میکنید؟ خود شما شفیع درست کردید، اعمالی انجام میدید، عبادت حق من خدا هست، سجده حق منه، طواف دستور منه، اون دور بر خانه کعبه شما 360 مجسمه شخصیت ها را داری طواف میکنید. از طواف خانه کعبه که فارغ میشدن جاهای دیگر هم طواف میکردن، مجسمه ابراهیم را طواف میکردن، مجسمه اسماعیل را طواف میکردن. الله تعالی میگه که این از کجا شما درست کردید؟ مگه من به شما گفتم که مجسمه های شخصیت های تاریخی را طواف کنید؟ اتنبئون الله. قل در جواب این مدعیان بگو پیغمبر بینها اتنبئون الله. شما دارید خبر میکنین خدا را به آن چیزهایی که لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض. آنها در آسمان و زمین هیچ چیزی را نمیدانند، هیچ خبری ندارند از طواف شما، از ندای شما، از نظر شما، از خیرات شما. شما دارید خبر میکنید اینها شفاعت، اونها خبر شما را ندارن، کجا شفاعت کنن برای شما؟ اولا اینا خبردار کنید تا برای شما شفاعت کنن. اتنبئون الله بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض سبحانه و تعالی عما یشرکون. اونها عبادت میکردن غیر الله را. الله تعالی میگه همین عبادت غیر الله شرک است. خدا از این هایی که شما آنها را عبادت میکنید، از این شریک ها خدا خیلی بالا و برتر است. در حدیث قدسی آمده است که پیغمبر علیه السلام از رب بیان میکنه، الله تعالی میگه انا اغنی الشرکا، من از همه شریک ها غنی ترم، من به شیء مشترک شما هیچ نیازی ندارم، به سجده مشترک، به خواندن مشترک، به نیایش مشترک. انا اغنی الشرکا، من از همه شریک ها غنی ترم، من نیازی ندارم سجده مشترک بپذیرم، من نیازی ندارم نظر مشترک قبول کنم. سبحانه و تعالی عما یشرکون. خلاصه این سوره همه روی سخنش مثل سوره های دیگر مکی با اهل مکه هست. در پایان سوره الله سبحانه و تعالی خلاصه کرد این سوره را و دین محمد صلی الله علیه وسلم را تا قیامت به ما انسان ها معرفی کرد. همه نزاعی روی اینه، مسئله مختلف فی پیغمبر و تمام انبیا قبل از محمد صلی الله علیه و سلم و پیغمبر اسلام میگویند عبادت حق خدا است.
و قرآن تصریح کرده و وعاظ این آیه را به کثرت میخوانند که ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. همه سخنرانها متفقند، همه گویندگان لا اله الا الله هم متفقند، حتی یهود و نصارا هم اعتقاد دارند که عبادت حق الله است. اگر یهود را بپرسی چرا خلق شدی میگه برای عبادت خدا، نصارا را بگیم چرا خلق شدی میگه برای عبادت خدا. شما بری بپرسید چرا خلق شده ای؟ هیچ زمانی هیچ امتی در دنیا نبوده که غیر از این مسئله برای مسئله دیگری با پیغمبرهای خودشان، با پیغمبرهای زمانشان اختلافی داشته باشند. پیغمبر هر زمان آمده این قرآن رب العالمین، آخرین کتاب، محفوظترین کتاب رب العالمین تا قیامت قرآن عظیم الشان است. قرآن محفوظ است. امروز تمام اهل علم دنیا از یهود و نصارا و غیر یهود و نصارا متفقن که کتابی به زبانی که نازل شده است و قرآن فریاد میزنه زبان من عربیه و بر قلب محمد صلی الله علیه وسلم نازل شده است و قرآن برای حقانیت خودش مدعیه و دشمنان خود را به مبارزه میخواهد که بیایید اگر عرضه دارید مثل من کتابی. این قرآن محفوظ هم همین مسئله را بیان کرده که اختلاف انسانها با انبیا نه بر اثر پست بوده، نه بر اثر مال بوده، نه بر اثر ریاست بوده، برای هیچ چیزی جز همین یک مسئله که انبیا گفتن عبادت حق خدا، انسانها عبادت را به خدا اختصاص ندادن. اشتباه انسانها هم همین بوده، مکیها هم اشتباهشون همینه. الله تعالی میگه یعبدون من دون الله ما لا یضرهم ولا ینفعهم و یقولون هؤلاء شفاعنا عند الله. این خاطر الله سبحانه و تعالی دلایل بیشماری بیان کرد در آخرین رکوع با دو خطابه عظیم انسانها را مورد تفقد قرار داد، بیان کرد براشون. قل بگو پیغمبر اسلام یا ایها الناس، مردم، ان کنتم فی شک من دینی، سبحان الله، اگر شما شکی تردیدی در دین من محمد دارید، میگه این دین ساخته من محمد هست صلی الله علیه وسلم، من میگم این دین تعیین شده از طرف خدا، این آیین، این مکتب، این دستورات، اینها همه از جانب الله هست. شما شک دارید، میگی نه اینها اختراع شما هستند محمد، شما مخترع این دین هستید، با دین آبا و اجداد ما منافات دارد. ما سمعنا فی الملت الاخره. او محمد حرفای میزنی صلی الله علیه وسلم که ما در آبا و اجداد ما عبدالمطلب دیدیم، ما فلان فلان آقا را دیدیم، ما این حرفها را از آنها نشنیدیم، تو آمدی داری میگی. الله تعالی گفت بگو بین انسانها یا ایها الناس، او مردم، اهل مکه و منحول، شرقی ها، غربی ها، شمالی ها، جنوبی ها، یهود، نصارا، مجوس، همه اون انسان های زمان را خدا مورد خطاب قرار داد. الان این خطاب الهی تا قیامت محفوظ است. اگر شما تردیدی دارید درباره حقانیت دین من، آیین من، مسلک من، اعتقاد من، دین من در دو جمله خلاصه شده است. الله، دین پیغمبر چیه؟ ما همه عاشق پیغمبری، ما همه پیغمبر را دوست داریم. آیا گاهی پرسیدین که پیغمبر دارای چه اعتقادی بوده، دارای چه اعمالی بوده، دارای چه نظریاتی بوده؟ هیچ زمانی هم پرسیده؟ همینطور عاشقی. اگر میخواهیم بدانیم پیغمبر را، به خدا کتابی سالمتر از قرآن
شما نمیبینید که پیغمبر را معرفی کرده باشد. کتابی سالمتر شما از قرآن نمیبینید که انبیا را معرفی کرده باشد. کتابی شما سالمتر نمیبینید که اولیاء را معرفی کرده باشد. خدا در این کلام خودش سیرت انبیا را، سیرت اولیاء را، سیرت فرشتگان را، سیرت اباطل را، سیرت نباید بگیم، اخلاق و اعتقاد اباطل تاریخ را قرآن عظیم الشان با بسط و تفصیل بیان کرده است. بله افسوس، صد افسوس که ما مسلمان ها تدبر این کتاب را نداریم. الله تعالی به پیغمبر علیه السلام فرمود قل، دستور اکید صادر کرد. قل هر جایی که مسئله بسیار مهم هست کلمه قل نازل شده، بسیار مؤکد. شما نسبت به دین من تردید دارید. دین من در این دو جمله، در لا اله الا الله خلاصه هست. فلا اعبد الذین تعبدون من دون الله. این معنی لا اله. همه در مجلس اکثر فکر ما همینه که از بیرون از این استان آمدند، اهل علمن. خلاص اهل علم گاهی بعض دوستان ما ترجمه میکنن الذین را بوتا. مردم هر سرگردان میشن بوت یعنی چی. حالا نوبت به ما میرسد ما مجسمه میگیم. بوت الان شما ندیدید که جای بگن سروران گرامی بوت همون چیزی هست که ما امروز مجسمهش میگیم. من به شما بگم یک مجسمه شخصیت ها را در دنیا درست میکنن. آیا همین فلز را، همین شی پلاستیکی را، همین شی را که این مجسمه را از او ساختن احترام میگذارن یا صاحب مجسمه را؟ تصویر عزیز ما روی کاغذ می آید، آیا این کاغذ احترام دارد یا تصویر اون عزیز ما؟ معلوم میشه که مردم اینه که از خرما و سنگ و چوب تصویر ابراهیم علیه السلام را یا شخصیت دیگر تاریخی را که 360 مجسمه اینها داشتن و ما امروز از 360 بت تعبیر میکنیم که در داخل حرم الهی بودن و در داخل خانه کعبه و حول و حوش خانه کعبه را اشغال کرده بودن. آیا اینها اینقدر احمق بودن که همین سنگ را که از رودخانه آوردن، تراشیدن، تصویر شخصیت را بران مرتسم کردن، مثل تصویر بودا را روی یک کوهی تقسیم کردن؟ آیا همین صاحب تصویر را مردم احترام میگذارن، سجده میکنن، طواف میکنن یا همین سنگ را؟ آنچه اعتقاد مردم هست الله سبحانه و تعالی با اعتقاد مردم حرف میزنه. من عبادت نمی کنم آنهایی را شما هم میدانید سروران گرامی که الذین اسم موصول اهل علم، الذین اسم موصول برای جمع مذکر هست او اصنام اینها مؤنث، انهن اضللن کثیرا من الناس. حالا ما الذین را عام میگیریم، لیکن قرآن با اعتقاد مردم حرف میزند. خالق از اعتقاد مردم خبر میده. به این خاطر قرآن فرمود شما بگید بینها اگر نسبت به دین من پیغمبر تردید دارید، من پیغمبر پرستش نمی کنم آنهایی را که شما پرستش می کنید غیر از الله، ولکن اعبد الله الذی یتوفاکم. من عبادت می کنم جانی، مالی، زبانی، هر نوع عبادت. سبحان الله. گوش کنید سروران گرامی، من تا الان همینطور اجمال حرف میزنی، همه دوستان ما همینطور مجمل حرف میزنن. عبادت چی هست؟ خدا ما را برای عبادت خلق کرده. پیغمبر هم که اختلاف دارن با پیغمبر علیه السلام روی عبادت پیغمبر. پیغمبر میگه من فقط الله را عبادت میکنم،
ولکن اعبدوا الله الذی یتوفاکم. الله کی هست؟ میگه الله همون ذاتیه که جان شما را قبض میکنه، همونی که به شما جان داده و جان میگیره. اون خدایی که جان گیرنده تمام جانداره ها هست، نفس گیرنده تمام نفس داره ها هست. من همون خدا را. ولکن اعبدوا الله. کی الله؟ الله تو کیه؟ الذی یتوفاکم، اونی که شما همه را میکشد، جان شما را قبض میکند. خب این عبادت چیه؟ سروران گرامی، یک معنای عامی برای عبادت میکنیم، وقت تمام شد. عبادت سروران گرامی به معنای اطاعت. اطاعت در چی چیز؟ در اوامر و در نواهی. این عبادت هست. یعنی من گوش به فرمان رب العالمین هستم. بگن نماز چشم، روزه، حج، زکات، نذر، خیرات، قربانی، جان، مال، همه چیز را بدید، فقط برای من خدا بدید، چشم. عبادت معنیش همینه. الله تعالی فرموده این کارها را نکنید، شراب نخورید، زنا نکنید، قتل نکنید، آها این کارها چشم. ذکر کنید، چشم. عبادت معنیش همینه. از خدا اطاعت کردن، به فرمان خدا گردن زدن عبادت است. برید از فقها سوال کنید قصاص چقدر عبادت بزرگیه. اون حاکم عادل وقتی قصاص میکند چقدر بهش ثواب میرسد. وقتی حدود الهی را اجرا میکند بر مجرمین، برایش عبادته. این مجرم را دست بریدید، دست بریدن هم عبادته. برای اون حاکم عادل و خدا پرست که دست دزدها را ببرد، برید از فقها و از اهل علم و از اهل دانش سوال کنید چقدر ثواب بهش میرسه. دست بریده، گردن زده. گردن زدن عبادته. جایی که خدا گفته گردن بزنید، اونجا عبادته. بلکه اون گردن زنها را خدا خیلی ستایش کرده و قسم خورده که من اونها که گردن میزنن من اونها را توی بهشت میبرم. گردن دشمنان من را میزنن، من اونها را جایزه میدم. خوب ستایش کرده گردن زنها را. فرموده فالذین هاجروا و اخرجوا من دیارهم و اوذوا فی سبیلی و قاتلوا و قتلوا. اونها که گردن زدن و گردن زده شدن، شما میگی غازی است. غازی ها را میگه الله تعالی لو کفرن عنهم سیئاتهم، من تمام گناهانها را معاف میکنم. ولو دخلنهم جنات تجری من تحتها الانهار. این معنای عام عبادت هست. حالا میگه که معنای خاصی که خود پیغمبر گفته. سبحان الله. در عرش و فرش پیغمبر علیه السلام فرمود التحیات لله و الصلوات و الطیبات. تمام عبادت های زبانی و مالی و تمام عبادت های بدنی به خدا اختصاص دارد. الله تعالی فرمود واقعا پیغمبر من حق من ادا کردی. 3 جمله هم جایزه داد به پیغمبر. الله فرمود السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته. با سلامت ها و رحمت ها و برکات رب العالمین گلباران بشی که واقعا همه عبادت ها را به من اختصاص دادی و اعلان کردی در عرش و فرش که التحیات لله و الصلوات لله و الطیبات لله و امرت ان اکون من المؤمنین. به من پیغمبر دستور داده شده است که من تصدیق کننده همین اعتقاد باشم که عبادت ها به خدا اختصاص دارن، جانی مالی. و به من دستور داده شده است که ان اقم وجهک للدین حنیفا، چهره‌ات را فقط برای خدا تسلیم کن، برای دینی که از تمام ادیان بری است، برای اون دین حنیف ابراهیم علیه السلام. مکه ها خود را حنیف می گفتن. الله تعالی فرمود دین حنیف از آن دین منه که دین ابراهیم خلیل الله بوده است. ولا تکونن من المشرکین. ببین پیغمبر از این شرک کنندگان نباش.
ولا تکونن، خطاب به پیغمبر است و تفهیم میکند ما را ببینی از این شرک کنندگان نباشی. خب یک عبادتی که مغز عبادت هست، پیغمبر علیه السلام فرمود الدعا مخ العبادت، الدعا هو العبادت، دعا مغز عبادت است، دعا همین است عبادت. اون الله تعالی به طور ویژه ذکر میفرمایند. به پیغمبر خطاب هست سروران گرامی، خوب متوجه باشید، به پیغمبر خطاب است، لیکن ما را الله تعالی تفهیم میکند. خب این جنبه منفی بیان میکند قرآن. فرمود قرآن لا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. ای پیغمبر هرگز نخوانی دعایت او، دعان به من خواندنه. دو نوع خواندن داریم، یک خواندنی که ما یک دیگر را میخوانیم، این خواندن تحت الاسباب است. یک خواندن ما فوق الاسباب در عالم غیب، اون خواندن عبادته. این خواندن که ما یک دیگر را در مجلس میخوانیم و از یک دیگر استمداد و استعانت میگیریم، این خواندن و این استمداد و این استعانت تحت اسباب هست، هیچ منافاتی با دین نداره. همه انبیا و اولیاء این کار را کردن. من انصاری الله. ذوالقرنین یک ولی بسیار چیره دست است. وقتی اون صاحبان صد فرمود ما برای شما کمکی جمع میکنیم، انتجل بیننا و بینهم صدا، ذوالقرنین فرمود من نیاز به کمک ندارم، لیکن فاعینونی به قوت، همه بیایید کارگری بکنید، کارگر به من فقط بدید، حقوق هم میدم، لیکن قوت بدنی میخواهم. این صد را تعمیر بکنم کارگر فقط میخواهم، پول نمیخواهم، مال نمیخواهم، کارگر میخواهم. با کارگر مرا کمک کنید، اعینونی از اعانت است. این ولیه. و حضرت عیسی ابن مریم سبحان الله اون پیغمبر است، محمد صلی الله علیه و سلم پیغمبر است. صحابه وقت سراسیمه شدن در احد، پیغمبر به واسطه حضرت عباس گفت صدا بزن اینها را، کجا میرن؟ و رسول یدعوکم فی اخراکم. پشت سر پیغمبر علیه السلام صحابه را گفت صحابه اصحاب بعد کجا میرید؟ وقتی که شیطان گفت ان محمدن قد قتل، صحابه سراسیمه شدن، حواس باخته شدن. به خدا بر صحابه هیچ حواسی باقی نماند. شما که عاشق رسول الله هستید 1400 سال فاصله دارید، صحابه چقدر عاشق رسول الله بودن؟ به خدا هیچ عاشقی و معشوقی اینقدر به هم ارتباط نداشتند که صحابه رسول الله به رسول پاک صلی الله علیه و سلم داشتند. به این خاطر الله سبحانه و تعالی به پیغمبر میگه لا تدعو من دون الله، نخوانی غیر از الله، ما لا ينفعك ولا يضرك، کسی را که نه بهت نفعی میرساند نه ضرری میرساند. خب این خواندن هم ضرری داره. حالا ما خواندیم غیر خدا را. من یک چیزی میگم اینجا، خدا چه کلمه زیبایی به کار میبره، میگه من دون الله، غیر از خدا. من یک حرفی مختصرا میگم، آیا مردم مکه فرشتگان را هم میخواندن؟ جبرائیل میخواندن، میکائیل میخواندن، انبیا را هم میخواندن، اولیاء را هم میخواندن. و مجسمه هم که ساخته بودن مال همین شخصیت ها، برای جبرائیل مجسمه ساخته بودن، تعظیمش میکردن. الله سبحانه و تعالی میگه نخوانید کسانی را غیر از خدا، لا تدعو من دون الله، غیر از خدا. فرشتگان خدان یا غیر خدان؟ انبیا، اولیاء، سنگها، چوبها، بتها، دریاها، ماه، خورشید، ستارگان، همه غیر خدا هستند. نکن غیر خدا را، اونهایی را که لا ینفعک ولا یضرک، بهت نفع و ضرری نمیده، و اگر خواندی چیه ضرری داره. الله تعالی میگه فإن فعلت فإنک اذا من الظالمین. انسان اگر تو این کار را کردی که غیر خدا را خواندی، در این زمان خواندن تو از ظالمینی. سبحان الله. فإن فعلت فإنک اذا من الظالمین. چرا؟
هر کس خدا را میخواند برای جلب منفعت میخواند یا برای دفع مضرت. هر کس هم که غیر خدا را میخواند جلب منفعت و دفع مضرت مقصدش است. برای ما منافعی بکشه بیاره یا از ما ضرری را دور کنه، ضرر وارده را دور کنه یا ضرری که میخواهد بیاد دافع بشه. الله تعالی میگه غیر از خدا نافع و ضار نیست. ان یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو. اگر خدا به شما ضرری برساند ای پیغمبر، سبحان الله، دور کننده ای برای اون ضرر غیر از خدا نیست. ای یمسسک الله، من عرض کردم خواندن خدا هم برای جلب منفعت و دفع مضرت است. هر کس هم که غیر خدا را میخواند یا منفعتی مقصود دارد یا دفع مضرتی، الله تعالی میگه نفع و ضرر در اختیار خدا است. کاشف الضر غیر از خدا نیست، پس وارد ضر کیه؟ خدا هست. ان یمسسک الله بضر، اگر خدا برساند به شما ضرری را، فلا کاشف له الا هو. کاشف ضر هم خدا هست، وارد کننده ضرر هم خدا هست. از نامهای زیبای الله النافع الضار، نفع دهنده و ضرر دهنده الله هست، دیگه کسی نیست. و بس فرمود و این یردک بخیر، اگر الله تعالی تصمیم بگیرد که به شما خیری عنایت کند، این هم بدانید که فلا راد لفضله، فضل خدا را، نعمت خدا را، تصمیم خدا را کسی به هم نمیزند. فلا راد لفضله، این هست سروران گرامی ایمان، و حتی ایمان مجملی که ما میخوانیم والقدر خیره و شره من الله تعالی. امروز مردم چه فکرهایی دارن، خود شما دیگه قیاس کنید، وقت تمام شده. اگر ما اعتقاد خود را مورد تفکر قرار بدیم، مردم میگه شفا دهنده فلان بارگاه، الله میگه شفا دهنده و مرض آورنده الله هست. دهنده کیه؟ رئیس موحدین حضرت ابراهیم وقتی با بدبختهای زمان خودش روبرو شد، چنین خدا را ستایش کرد: و اذا مرضت فهو یشفی. ما امروز میگیم فلان آستان و باستان و دربار ما را شفا داده. مسلمان شفا دهنده کی را میداند؟ الله سبحانه و تعالی رحم بفرماید: یصیب به من یشاء من عباده. خدا عنایت می کند این فضلش را به هر کس که بخواهد از بندگان. او غفور و رحیم است. از خدا کسی بیشتر بخشنده و مهربان است؟ پدر، مادر و حتی انبیا مهربانی اندازه خدا دارند. به خدا قسم اندازه خدا بخشنده هستند. به مادر عایشه تهمتی زدند تا خدا تطهیر نکرد، پیغمبر اسلام نتونست چهره را با عایشه باز کنه. الله این همه معصیتکاران را میبیند در 24 ساعت، تمام جنایتکاران را میبیند، خبر دارد، قادر هست، مطلع هست. نه نانشون قطع میکنه، نه آبشون قطع میکنه. انسان درباری بره بخواهه که کم از کم بخششی داشته باشه. درباری بخشنده تر از دربار خدا هست، درباری مهربان تر از رحمان و رحیم هست. چقدر ظلم انسان. ما رفتیم یک جایی، دیدیم یک قبر بنده خداییه، آمدن چند تا زن افتادند و خواستند، گرفتن این چوب را، گرفتن این سنگ را، تضرع، عاجزی، تملا. بده حضرت، بده حضرت، من به دربار تو آمدم. من گفتم دربار غفور و رحیم را گم کرده ای، دربار گدایی آمده ای، دربار عاجزی آمده ای، دربار بی خبری آمده ای. دربار خالق را، دربار مالک را، دربار غفور
غفور و رحیم را گم کرده ای. درباری آمده ای که از فریاد تو خبر ندارد، به خدا خبر ندارد. الله تعالی میگه گمراه ترین انسان کسی هست که برای جلب منفعت و دفع مضرت به بارگاه هایی می رود که او خبر ندارد. این من نمیگم، خدا گفته، نگی مولا گفته. آیه سوره احقاف است و با شعر عطار ترجمهش میکنم. و من اضل ممن یدعو من دون الله. این حرفهای سخت خدا مردم مکه را برای جنگ پیغمبر وادار کرد. و من اضل ممن یدعو من دون الله ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. تفسیر این آیه وقت میخواهد، لیکن از یک ولی، سه شعر اون ولی تفسیر این آیه گفته میشه. ولی دور از جای دیگر نیست، از همین نیشابوره. همین نیشابوره که شما بیشتر شما از سر نیشابور گذشتید آمدید. عطار نیشابوری در پنامه. مردم ولی را دوست دارن، همه ما عاشق ولی هستیم، لیکن از درون ولی خبر مگه هر کسی با ظن خود شد یار ما، از درون ما نجست اسرار ما. این ولی است، عطار نیشابوری. در ولایت شکی نیست، به خاطر اینکه این امت به عنوان یک ولی عطار نیشابوری را پذیرفتند. رومی ولیش پذیرفته، سعدی ولیش پذیرفته، علمای راسخ فی العلم عطار نیشابوری را ولی میدانند و یادگار ولایتش پندنامه و کتابهای دیگر عطار هستند. عطار شیرین سخنی هست. منم مولای روم که از نطقم شکر ریزد، ولیکن در سخن گفتم غلام شیخ عطارم. رومی میگه من از نطق من شکر بیریزه، لیکن وقتی میخواهم سخن بگویم باید غلامی بکنم شیخ عطار را. منم مولای روم که از نطقم شکر ریزد، ولیکن در سخن گفتن غلام شیخ عطارم. عطار چی بی زیبا میگه؟ میگه در بلا یاری مخوا از هیچ کس، در بلا یاری مخوا از هیچ کس، زانک نبود جز خدا فریاد و رست. از خدا خواه هر چی خواهی ای پسر، از خدا خواه. توصیه من میکنم یا عطار، از خدا خواه هر چی خواهی ای پسر، نیست و در دست خلائق خیر و شر. هر که خواند غیر حق را ای پسر، هر که خواند غیر حق را ای پسر، کیست و در عالم ازو گمراه تر. و من اضل ممن یدعو من دون الله. این هستند عرفا، این هستند اولیاء. الله تعالی اتباع عرفا اولیاء را نصیب ما بگرداند. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن آفيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما آتيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى. بار الها اتباع انبیاء و اولیاء را نصیب ما بگردان. خدایا ما را محب و پیروان راستین انبیاء و اولیاء بگردان. خدایا محبت انبیاء را، محبت اولیاء را، محبت بندگان دوست تو را
اونهایی که با تو محبت دارن و شما با آنها محبت دارید، از ملائکه مقربین و از انبیاء علیهم السلام و از اولیاءت گرفته محبت همه بندگان را نصیب ما بگردان. خدایا ما را پیرو خط انبیاء و اولیاء بگردان. خدایا ما را متبعان واقعی محمد رسول الله بگردان. خدایا ما را از تمام گمراهی ها و زلالت ها حفاظت بفرما. خدایا فهم و درک این قرآن عظیم را به همه ما عنایت بفرما، به اولادان ما عنایت بفرما. خدایا فهم این کلام زیبا را، که فهم این آیین زیبا را که همانا آیین تو هستند، کلام تو، آیین اسلام از آن تو هست. خدایا به همه ما عنایت بفرما. خدایا ما را در دین ما بصیر بگردان، ما را آگاه بگردان. خدایا ما را حامی دین بگردان. خدایا آنهایی که دین تو را حمایت میکنن، دین تو را تقویت میکنن، به هر شکل و قیافه‌ای و به هر رنگی و لباسی و به هر کیفیتی ناصر و حامی دین تو هستند، در کره خاکی اونها را حمایت بفرما. خدایا مجاهدین فی سبیل الله را که امروز آنها برای اعلای کلمه تو کمر بستند، به هر شکلی و قیافه‌ای در راه دعوت و تبلیغ، جهاد، ارشاد، خدایا همه آنها را تقویت بفرما. خدایا این مجلس را و مجلس های بعدی را که در این مراسم و مراسم های دیگر گرفته میشوند به بارگاه خودت مقبول بگردان. خدایا همه ما را هدایت بگردان. خدایا از هدایت محروم نگردان. خدایا تو قادر مطلقی، تو مجیب الدعواتی. خدایا به داد ما رسیدگی بفرما و ما را مقبول بارگاه خودت بگردان. خدایا ما را از این قرآن و از سنت رسول الله محروم نگردان. خدایا ما را به طرف بدعت نبر، ما را بدعتی نگردان، ما را در دین مخترع نگردان، ما را پیرو دینت بگردان، ما را پیرو آیین پیغمبر اسلام بگردان. تمام گناه های صغیره و کبیره ما را معاف بفرما. خدای تمام گناه هایی که دانسته ایم و ندانسته ایم، اولین و آخرین، سر و علانیه را معاف بفرما که تو ارحم الراحمینی. تو گفتی بخوانید من را که جواب میدم. خودت فرمودی ادعونی استجب لکم. خدایا ما گناه کرده ایم، خطا گفته ایم و خطا رفته ایم. الان به بارگاه تو از ذات عظیم تو معذرت خواهی میکنیم. خدایا زحمات این بندگانت را که به خاطر کلام تو و به خاطر شنیدن سخنان پیغمبر که همانا سخنان تو هستند، اینها آمدن، اینها را به بارگاه خودت قبول بگردان و گناه همه ما را معاف بفرما و حاجات دین و دنیای ما را برآورد بگردان. مریضان را شفا بده. خدایا مقروضان را دینشون ادا بگردان. نادارها را بده و به داراها توفیق و شکر نعمت عنایت بفرما که از این نعمت دربار تو خرج کنن و برای تو خرج کنن و این نعمت را نگذارن برای باد که حسرتش را بخورن یا موقع مرگ یا باد. خدای امروز جان و مال ما مسلمان ها را در مسیر و رضای خودت اعمال بفرما، استعمال بفرما. جان ما را، مال ما را، فرصت ما را، وقت ما را به بارگاه خودت قبول بفرما. خدایا ما را برای خودت بگردان، ما را مشتری خودت بگردان، ما را مشتری رضای خودت بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد. أخي هل رأيت الهلال المنير فإنك أسمى مكانا ونورا